شماری زیادی از کران انبوه پیشوازگیرندگان را از درآمدگاه فرودگاه در یک فاصله نگه می‌دارد. این نشانه اولین مراسم پیشوازی حاجیان در فرودگاه بین المللی دوشنبه است که زیر نورهای تفسانی آفتاب برای مردم ناراحت کننده به چشم می رسید. نگاه های مردم که بر اساس اعتقادشان پذیرایی حاجی ثواب بزرگ دانسته می شود به درآمدگاه مخصوص برای زائران خانه خدا جدا شده دوخته شده است و ثواب زیارت حاجی را گرمی روز خللدار نمی کرد. این آخران هیئت زائران تاجیک است که از شهر مکه به دوشنبه برمیگردند. تا امروز قریب 6000 زائر به دوشنبه برگشتند. آنها را در 20 پرواز شرکت های تاجیکی و عربی آوردند. آخرین گروهی 303 نفره حاجیان تاجیک از عربستان سعودی طریق هواپیمای عربی به وطن برگشتند. بازگشت زائران تاجیک از خانه خدا در تاریخ 11 سپتامبر آغاز شد. 6300 نفر از تاجیکستان امسال در مراسم حج اشتراک نمودند. نرخ ادای مراسم حج برای شهروندان تاجیکستان $3630 مقرر شد و بعضی از سالها این مبلغ را پسنداز کردند که یکی از رکنهای اصلی دینی را اجرا نمایند. سالهای پیش حاجیان را پردبدبه پیشواز گرفتن معرکه های پرخرج برپا می کردند. امسال با قانون های تاجیکستان تغییر و علاوه ها وارد شد که بر طبق آن حاجی ضیافت ها منع شدند. مقامات تاجیک طلبات قانون را به هر یک حاجی برگشته در فرودگاه می فهماندند. پیشوازی حاجیان در فرودگاه یگانه امکانیت بود که مردم به آنها عرض احترام و تعظیم نمایند.